سلام، من امیرعلی میرزایی هستم، مربی رفتارشناس روانشناس سگ‌ها. خیلی خوشحالم که یک بار دیگه با حنا خانم زیبا در خدمت شما هستیم. پیتبول جذاب. می‌خوام راجع به موضوع خیلی مهم دیگه صحبت بکنیم و اونم بحث بدغذایی تو سگاست. خب ببینیم، ما دو تا بحث داریم، یه بحث بدسلیقگیه، یه بحث بدغذاییه. خب این بدسلیقگی رو کارش نمیشه، ما آدم بدسلیقه هم داریم مثل من، بدغذا باشه. به قول معروف ممکنه یه سگ شما از هر 10 تا غذا 3-4 تاش هم دوست نداشته باشه، به خاطر اینکه بد سلیقه است. به قول معروف یه سری غذا رو به صورت سلیقه‌ای که دوست نداره، مثلا میگیم بچه‌ی من قهوه‌ای نمیخوره، یکی میگه بچه‌ی من کدو نمیخوره، یکی میگه بچه‌ی من اسفناج نمیخوره. هر سگی میتونه 2-4-5-10 تا غذا رو دوست نداشته باشه از بین 100 تا غذایی که برای سگ مجازه. ولی اینکه بگیم سگ شما از هر 10 تا غذا 8 تاشو نمیخوره، بگیم یا سگ من فقط مرغ میخوره، سگ من فقط گوشت میخوره، سگ من فقط نم جگر میخوره، سگ من فقط زنگدون میخوره، این اصلا چیز جالبی نیست. به خاطر اینکه اولا این میشه بدغذایی، دوم اینکه خب همه مواد مغذی لازم برای بدن سگ شما که تو مرغ نیست که همش نمیشه فقط به سگتون مرغ بدین، که خیلی ویتامینا بدنش نمیرسه اون وقت و خیلی مشکلات براش به وجود میاد، یا رشدش کامل نمیشه، یا طول عمرش کم میشه، یا همه داستانای دیگه. پس بریم چیکار کنیم که بعد غذایی تو سگمون درست بشه. اولا اینکه از نظر روحی باید خیال اون بابت سگمون راحت بشه. سگی که افسرده است، سگی که ترسوئه، سگی که مشکلات روحی داره، انرژی بیش از حد تو بدنش داخل از حوصله‌اش سر رفته، اجتماعی نیست و اینا، ممکنه همه اینا رو رفتار غذاییش هم تأثیر بذاره. پس اگه سگ شما بد غذاست، ممکنه مشکلش روحی به رفتاری باشه. اگه می‌بینین بچه‌تون اصلا بیرون نمی‌بینه، اجتماعی نیست، همش یه جا سوسه سر میره، اگه می‌بینین که بچه شما ترسوه، اگه پرخاشگره، همه اینا میتونه رو بد غذاییش هم تأثیر بذاره. نکته دیگه سنه. اگه بچه شما سنش خیلی زیاده، ممکنه بد غذا باشه. این یه چیز کاملا طبیعیه و ما باید باهاش کنار بیایم. نکته دیگه وزنه. اگه بچه شما خیلی چاق باشه، ممکنه بد غذا بشه و دیگه میلی به غذا نداشته باشه. پس باید حواسمون باشه که بچه‌مون رو خیلی چاق نکنیم، مقدار منطقیش غذا بدیم که بد غذا نشه. نکته بعدی بحث پزشکیه. ممکنه بچه شما دل درد داره. اگه یهو بد غذا شده، بچه‌ای که تا دیروز همه چی می‌خورد، شاید دل درد داره، دلپیچه داره، مشکلات پزشکی داره. پس بهتره که با دامپزشک مشورت کنی اگه یهو این اتفاق در سگ شما میفته. ولی اگه همه اینا نبود، بریم سراغ راه حل من. راه حل من چیه؟ برای سگایی که لوسن و دیگه شما لوسشون کردین، انقدر بهش غذاهای خوشمزه دادین، انقدر از دستتون غذاش دادین، انقدر سر میز بهش غذا دادین، انقدر غذاهای خونگی خودتون رو بهش دادین که دیگه به غذای خودش، غذای خشکش، یا اون مرغ آبپزی که بهش میدین، یا به قول معروف غذای خونگی که براش درست کنین، دیگه ریاکشن نشون نمیده، دلش پیتزا میخواد مثلا. ببینید اینجا چه طبیعیه. بله، من اگه به بچه خودم هر روز شیشلیک بدم، نمیدونم جوجه کباب بدم، غذاهای ادویه دار بدم، قطعا خوشمزه تره و براش ضرر داره و اون وقت خب یواش یواش از غذاهای خودش زده میشه و از غذاهایی که براش خوبه و باید بخوره و بد غذا میشه. بعد چی کار کنیم که درست بشه؟ ببینید به هر حال یه غذایی پیدا میشه بچه شما بخوره دیگه، یعنی که تا الان باید زیر سرم باشه دیگه. خب یه غذایی به هر حال پیدا میشه که دوست داره. اون غذایی که پیدا شد و دوستش داره رو به صورت 50-50 با اون غذایی که دوستش نداره ولی باید بخوره و براش خوبه یا قبلا میخورده جدیدن دیگه نمیخوره، قاطی کنین یه و پورش کنین. یا اگه غذا خشکه تو بلندر بذارین پودر بشه، له له بشه، آسیابش کنین یه جوری که اینا تجزیه ناپذیر، چون ممکن بگین جدا میکنه. آره اگه مرغ و فلان چیز قاطی کنم، مثلا با هویج قاطی کنم، هویجاشو نمیخوره، مرغاشو میخوره. ولی اگه دیگه انقدر له کنین و انقدر در هم دیگه تنیده بشن که هیچ جوره نتونه به قول معروف جداشون بکنه و تجزیه ناپذیر باشه، خب کاملا اوکی دیگه. پس این دوتا غذا رو با هم دیگه کاملا قاطی میکنیم، قاطی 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 که شدن میذاریم جلو سر ساعت مشخص. حالا اگه بچه‌تون یه وعده در روز میخوره، اگه دو وعده میخوره، اگه سه وعده میخوره، اگه پنج وعده میخوره، هر چند وعده که میخوره، اینا رو مثل قرص سر ساعت بهش بدیم. مثلا اگه بچه ای من دو وعده میخوره، من دو تا ساعت مشخص تو روز انتخاب میکنم، مثلا میگم 12 ظهر 12 شب، مثل قرص سر ساعت به بچه‌م غذا میدم. اگر غذا رو میذارم جلوش 10 دقیقه الی 1 رو، بیشترم نه ها، 10 دقیقه الی 1 رو صبر میکنم. اگه غذاشو خورد، دمش گرم، نوش جونش، که همه چی حله، اوکی. اگه نخورد غذا رو برمیدارم و تا وعده بعدی هیچ غذایی بهش نمیدم. تا اون ساعت بعدی که قرار غذا بخوره هیچ چی بهش نمیدم، کوفتم بهش. یعنی منظورم که موقعی تمرین اگه بچه شما عادت داره هی خوراکی زیاد بخوره، این کارو چند روز میذارم کنار، اصلا خیلی تمرین نمیکنم، یا اگه تمرین کنم فقط نازش میکنم، خوراکی بهش نمیدم. یا مثلا اگه ریزخاری عادت داره هر دفعه میوه میخورم 4 تا تونه بهش میدم، اگه سر میز غذا بچه‌م غذا میدم، این رفتارا رو کاملا میذارم کنار. اوکی، پس در وهله اول آب و غذاشو سر ساعت، خصوصا غذاشو سر ساعت مشخص مثل قرص میزنیم جلوش، 10 دقیقه خورد خورد نخورد برم داریم. سگش یک سگ سالم 5 الی 7 روز میتونه بدون آب و غذا زندگی کنه.
5 الی 7 روز میتونه بدهش بدون غذا آب نه بدون غذا آب نه آب بخورم بدون غذا میتونه زندگی کنه، یعنی هیچ ادتون که مریض بشه یا اتفاق براش بیفته، فوقش میخواد زرداب بالا بیاره هیچی هم نمیشه، با من هیچی نمیشه، یه ذره گرسنگی بکشه هیچی نمیشه، لوسشون نکن چون لوسشون کردین که این شدن و گناه دارن و ما باید بهشون یاد بدیم که یه سری غذا رو بخور چون برای خودش خوبه، نمیشه یه بچه فقط مثلا گوشت قرمز بخوره که ما مگه هر روز چیش دیگه بخوریم اقرس میگیریم. اوکی این هست. از طرف دیگه بریم سراغ این که پس سر ساعت مشخص از ریزه خاری پرهیز میکنیم، وسط غذاش نمیدیم، سعی میکنیم اول ما غذا بخوریم، اگه ساعت غذایمون به سگمون نزدیکه و بعد سگمون غذا بخوره ما غذا میخوریم، سگمون تماشا میکنه هیچی از غذای ما نمیخوره، بعد که غذای ما تموم شد برای اون غذاشو میذاریم 10 دقیقه رو صبر میکنیم یا میخوره یا نمیخوره برمیداریم. اوکی و تا وعده بعدی هیچی نمیدیم، دوباره همون غذا رو میذاریم جلوش، چون اون غذا 50% چیزیه که دوست داره 50% هم چیزی که دوست نداره ولی باید بخوره و براش خوبه. خب و از بعد غذایی و لوس بازیشه که نمیخوره، پس میذاریم جلوش و باید بخوره، اگه خورد که حله، اگه نخورد به قول معروف دوباره برمیداریم و بعدی بازم همونو میذاریم، اینقدر اون غذا تکرار میشه تا اونو نخوری غذای بعدی بهت نمیرسه، اونو خورد 50-50 رو خورد میکنیم 60-40، 60% غذایی که دوست نداره 40% غذایی که دوست داره، خورد 70-30 همین پروسه، 80-20 همین پروسه رو ادامه میدیم تا برسه به 100% اون غذایی که باید بخوره و نمیخورده، میخورده قبلا ولی الان دیگه نمیخوره، خوشو لوس میکنه. مثلا بچه شما مرغ دوست نداره، یعنی چی مرغ دوست نداره؟ غذا خوش نمیخوره، یعنی چی نمیخوره؟ باید بخوره، اگه لازمه بخوره و تشخیص صاحبش و پزشکش و برنامه غذاییش اینه که باید بخوره باید بخوره، تمومش شلغم نمیخوره کی گفته؟ باشه 4 تا دونه چیز، 5 تا دونه چیز، 10 تا دونه چیز دوست نداره، دیگه بقیه‌اش باید بخوره. اوکی این هست. از طرف دیگه ببین سگا رو نگاه کن، چون طبیعت سنگ میخورن، زندگی خاک میخورن، زندگی میکنن دیگه، قطعا که مرغ و نمیدونم شلغم و اسپناج و اینا چیزای خوبیه، بریم اونم پخته و مثلا همه جوره اوکی، غذای سگ تام حتما بهش پخته بدیم. خب اینم پس از این داستان ما انقدر این پروسه رو ادامه میدیم تا برسه به 100% به 100% رسید، دیگه روال زندگی عادیو داریم، یه موقعی غذایی که خیلی دوست داره میدیم، یه موقعی غذایی که دوست نداره باز اگه نخور دوباره میریم سراغ این تمرین و این تمرین رو تکرار میکنیم. بچه‌هاتون رو لوس نکنین اینکه این غذا رو دوست نداره بردارم یه غذایی که دوست داره بهش بدم، خب یاد میگیره که اون غذا رو نخوره یه غذای بهتر بیاد، پس فردا اون غذا بهتره هم نمیخوره، منتظر غذای بهترتره. اوکی پس لوس میشه و هی قضیه برای خودش بد میشه. از طرف دیگه یه نکته دیگه هم بهش دقت کنیم، بعضی سگا ممکنه یه نفر میگه سگ من تشویقی نمیخوره، خب بعضی سگا اصلا حال نمیکنن، مدلش اینجوری که مثلا دوست داره نازش کنی، اون مدل تشویق رو بیشتر دوست داره، پس حواستون باشه همه سگا نباید چی کمو باشن، ولی همه توله ها 90% توله ها از روز اول که میان خوش غذا، ما این که بعد غذاشون میکنیم. اوکی 99%شون خوش غذا. یه نکته دیگه هم حواستون باشه سگ بعد قدر غذاشو بدونه، اینکه من غذا رو مفت و مجانی همیشه بدونه هیچ زحمتی در اختیار سگم قرار بدم و همیشه هم یه جا باشه پر، یه بانک پر، هر وقت دلش میخواد بره سراغش مثل اینکه به بچه‌م یه کارت آبر بانک بدم، به بچه 7 8 سالم بگم آقا این موجودیش تموم نمیشه، هر چقدر دوست داری خرج کن، بعد بگم حالا درس بخون مثلا برات پلی استیشن بخرم، خب درس نمیخونه خودش میره پلی استیشن میخره دیگه، اون بچه‌ای که نمیشه تربیت کرد آخرش میشه پاریسیفون. اوکی پس در نتیجه ما اگه غذا به حکم پولو داره برای بچه، غذا تو طبیعت برای سگا حکم پولو داره برای ما توی زندگیمون، حاصل زحماتشون رو شکاری که میکنن و زحمت که میکشن غذا، پس بی زحمت ما غذا رو بهشون نمیدیم، بعد قدر غذا رو بدونه، هر دفعه غذا میذاریم جوش یه بار میگیم نخور، یه دو تا تمرین بهش میگیم بشین بخواب دست بده بیا برو بچرخ بمون، چهار تا چیز بهش میگیم ما فکر کنیم انگار رفت سر کار یه کاری کرده و در ازاش ما بهش غذا میدیم، هر دفعه میخوایم بهش تشویقی بدیم، اینجوری باعث میشه سگ ولای غذا داشته باشه و غذاشو دوست داشته، و اون قضیه هم که میگم سر ساعت مشخص هم به این قضیه کمک میکنه، وقتی شما چند روز سر ساعت مشخص به سگتون غذا بدین این باعث میشه بعد چند روز ساعت بدنش سر اون ساعت بهش دستور گرسنگی بده، یعنی سر یه ساعتای مشخصی گرسنه تر میشه از حالت عادی و میره دنبال غذا. اوکی خیلی متشکرم که برنامه من گوش میدین، دست شما درد نکنه، مرسی، مخلصم، امیدوارم که بهتون کمک کرده باشم و دیگه بچه بد غذا نداشته باشین. کام که خیلی خانومی هنا، تو خیلی خانومی هنا، خیلی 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 برو پیکرت، میتونی بری اگه دوست داری میتونی بری. آخ خدافز.